در قسمت گذشته همونطور که احتمالاً مستحضر هستید مفصل به کوروش کبیر پرداختیم که اگه ندیدید بهتون پیشنهاد میکنم یه سری به قسمت‌های قبلی سریال تاریخ ایران چنل بزن. این قسمت قرار وضعیت ایران و سلسله هخامنشیان بعد از مرگ کوروش کبیر رو با هم دیگه بررسی کنیم. کوروش از همسرش کاساندان 2 پسر داشت که اسم یکی از پسراش کمبوجیه بود که در بابل حکومت میکرد و زمان غیبت کوروش وقتی کوروش شخصا کشورگشایی میکرد امور ایران و سلطنت رو بر عهده اون محول شد. علاوه بر این کمبوجیه پسر کوروش پسری هم داشت به اسم بردیا که حکومت خوارزم و باختر و پارتا و کرمان رو بر عهده گرفته بود. طبق شواهد تاریخی بردیا به نسبت کمبوجیه بین مردم ایران محبوبیت بیشتری داشت و چون بردیا روز به روز محبوبیتش اضافه میشد بعد از فوت کوروش کمبوجیه چون پسر ارشد کوروش بود به تخت پادشاهی نشست ولی همیشه بردیا رو یه تهدید بزرگ میدونست. به خاطر همین موضوع طبق گفته مورخین در نهایت کمبوجیه در خفا برادر خودش بردیا رو کشت و از میون برداشت. البته این فقط یکی از دیدگاه‌هایی در مورد مرگ بردیاست و مشخصا این موضوعی که از مهمترین مسائل تاریخ ایرانه چون موضوع به اندازه تحولات سیاسی ایران بعد از مرگ کوروش توی تاریخ مکتوب هخامنشیان نیومد. شواهد کمبوجیه بعد از فوت پدرش به فکر ادامه کشورگشایی پارسیا افتاد ولی چون بعد از مرگ کوروش بعضی از ایالات در حال شورش بودن به مدت 3 سال مطیع کردن و متحد کردن ایالات پرداخت و در سال 526 قبل از میلاد آماده لشکرکشی به مصر شد. آمازیا پادشاه مصر متوجه این حمله شد و شروع به تجهیز کردن قلمرو خودش کرد و با جزایر یونانی در دریای مغرب متحد شد. پادشاه مصر تصور میکرد که قرار کمبوجیه از طرف دریا به مصر حمله کنه و به همین خاطر از یونانی ها کمک خواست و باهاشون متحد شد ولی آمازیاس در نهایت متوجه شد که کمبوجیه تدارک حمله از طریق کانال سوئز رو به مصر دیده. یه سری از منابع میگن در حین همین لشکرکشی به مصر کمبوجیه برادر خودش یعنی بردیا رو به همراه خودش میبره ولی وسط راه با هم دیگه مشکل میخورن و کمبوجیه دستور داد که بردیا رو به ایران بازگردونن و مخفیانه دستور قتل بردیا رو صادر کرد و توی بین راه توسط مأموران کمبوجیه کشته شد. ولی توی این قسمت از تاریخ خوشبختانه مدرک موثقی هم هست که اونم سعینوشته داریوش در بیستونه که تاکید کرد که کمبوجیه قبل از حرکت به سمت مصر بردیا رو به قتل رسونده. خلاصه سپاه کمبوجیه در سال 525 پیش از میلاد خودش رو به پولوزیوم رسوند و نخستین جنگ که بین مصری و پارسی‌ها روی داد در پولوز بود. سپاهیان مصری توی این جنگ شکست خوردن و بعد از اون سپاه ایران بدون اینکه به زحمت بیفته به منفیس پایتخت مصر رسید و شهر رو تسخیر کرد. پادشاه مصر به گفته هرودوت با دستور کمبوجیه کشته شد و بنا به گفته کتزیاس پادشاه مصر به شوش تبعید شد. در ماه ژوئن سال 525 پیش از میلاد سپاه کمبوجیه با طی کردن دره نیل از شمال به جنوب و سراسر مصر رو تسخیر کردند. کمبوجیه بعد از فتح مصر نظم و امنیت رو برقرار کرد و سیاست دینی پدرش یعنی احترام به همه ادیان رو پیش گرفت و بر اساس شواهد تاریخی مصر کمبوجیه ابتدا لباس پادشاهان مصری رو پوشید و مراسم دربار مصر رو به جا آورد و رسما فرعون مصر لقب گرفت. خودش شاه مصر علیا یعنی مصر بالاتر و مثل سفلی یا سفلا یا مصر پایینتر و از نسل خدایان خوروس، رع و اوزریس معرفی کرد. بعد از پیروزی کمبوجیه در برابر مصر تصمیم گرفتش که فتوحات خودش رو گسترش بده و به سرزمین‌های ثروتمند اطراف مثل لیبی که در شمال آفریقا قرار داشت و کارتاژ که امروزه یعنی که از شهرهای باستانی توی کشور تونسه و سیرن که مستعمره یونان بود لشکرکشی کنه. کمبوجیه از تبس 50,000 نفر رو به تصرف واحه آمون فرستاد اما سپاهش بعد از عبور از واحه بزرگ تو بیابون گم شد و هرگز خبری از 50,000 نفر نشد و طبق گفته مورخین زیر ریگ روان دفن شدند. بعد از این اتفاقات عجیب کمبوجیه دست از کشورگشایی بر نداشت و این دفعه مملکت ناپاداک سودان کنونیه رو هدف قرار داد و تو این لشکرکشی سپاهیان پارسیه مساحتی از رود نیل رو طی کردند ولی بعد از اینکه وارد صحرای بیاب و علف ناپاتا شدن وضعیت اونطوری که انتظارش رو داشتن پیش نرفت و تمام آذوقه‌های لشکر کمبوجیه هم توی همین هی تموم شد. در نهایت کمبوجیه بعد از دادن تلفات زیاد مجبور شدش که دستور برگشت به مصر رو صادر کنه. اگرچه کمبوجیه در اعزام سپاهیانش به اطراف آمون و سفر جنگی به ناپاتا بهره مندی و سودی نداشت ولی باید گفتش که بعدها در زمان داریوش این سرزمین‌هایی که کمبوجیه در فتحشون ناتوان بود وارد قلمرو ایران شدند. طبق گفته هرودوت کمبوجیه دچار بیماری سر
خطر بود و یه جورایی موفق نشدن کمبوجیه در جنگ‌های اخیر رو ربط دادن به بیماری که کمبوجیه دچار شده بود. هرودوت میگه که همین بیماری باعث شد که از کمبوجیه رفتار عجیبی سر بزنه و چهره واقعی خودش رو نشون بده. به عنوان مثال خواهر خودش رکسانا رو کشت و 12 نفر از نجبای نامی پارسی رو زنده به گور کرد. گاو مقدس مصری‌ها که اسمش آپیس بود و زخمی کرد و در نهایت تلف شد و جسد مومیایی شده آزیماس پادشاه سابق مصر رو سوزوند و همه اینا دلیل قانع کننده‌ای بودن که مصری‌ها از ایرانیا و حکومتی که سردمدارش کمبوجیه بود متنفر بشن. کمبوجیه در سال 523 قبل از میلاد تصمیم گرفتش که به ایران برگرده. اون توی مصر حاکمی تعیین کرد که طبق خواستش توی مصر حکومت کنه و بعد از انتخاب شخص مناسب عازم ایران شد و در همین حین بودش که در شام شنید که موقعی که اهل ماد بوده به کمبوجیه شورش کرده و خودشو بردیا پسر کوروش و برادر کمبوجیه معرفی کرد و به تخت سلطنت نشست و مردم همپیمان این شخص شدن و توی تاریخ هم از این فرد با اسم گئومات نام برده میشه. خلاصه کمبوجیه بعد از این خبر به شدت شوکه میشه و وضعیت سلامتیش بدتر میشه، چون میدونستش که خودش شخصا بردیا رو کشته ولی نمیتونست این موضوع رو علنا به همه اعلام کنه. کمبوجیه به راه و روش خودش ادامه داد و توی تاریخ 522 پیش از میلاد در شهر اکباتانا یعنی اکباتانا کمبوجیه با مرگ خودخواسته درگذشت و قبل از فوتش رازی رو در مورد بردیا میدونست و اونو به افراد با نفوذ حکومت پارسی که در سفر مصر همراهیش کرده بودن ابراز کرد. اگه بخوایم در رابطه با گئومات صحبت کنیم در مورد این واقعه و این فرد، داریوش در کتیبه 20 به 3 زبان فارسی قدیم و ایلامی و آسوری اینطوری بیان کرده که این است آنچه که من کردم و به مقام سلطنت رسیدم. پس از آنکه شاه شدم کمبوجیه پسر کوروش از دودمان ما پیش از این شاه بود. از این کمبوجیه برادری بود بردینام از یک مادر و یک پدر با کمبوجیه. با اینکه کمبوجیه بردی را کشت مردم نمیدانستند او کشته شده. پس از آن کمبوجیه به مصر رفت. بعد از اینکه کمبوجیه به مصر رفت مردم بددل شدند. اخباری دروغی در پارس و ماد و سایر ممالک با شدت منتشر شد. پس از آن گئومات مغ برخاست و مردم را فریب داد که من بردی پسر کوروش برادر کمبوجیه هستم. پس از آن تمام مردم بر کمبوجیه شوریدند. او تخت را تصرف کرد. پس از آن کمبوجیه مرد، به دست خود کشته شد. این اریکه سلطنتی که گئومات مغ از کمبوجیه انتزاع کرد از زمان قدیم در خانواده ما بود. بنابراین گئومات مغ پارس و ماد و ممالک دیگر را از کمبوجیه گرفت و به خود اختصاص داد. در نهایت او شاه شد. کسی از پارس و ماد یا از خانواده ما پیدا نشد که این سلطنت را از گئومات مغ پس بگیرد. مردم از او میترسیدند. چه عده زیادی را از اشخاصی که بردیا را میشناختند میکشت. از این جهت میکشت که خیال میکرد کسی مرا نشناسد و نداند من پسر کوروش نیستم. هیچکس جرئت نمیکرد چیزی درباره گئومات مغ بگوید تا اینکه من آمدم و از اهورامزدا یاری طلبیدم. اهورامزدا مرا یاری کرد. من با کمی از مردم این گئومات مغ را با کسانی که سردسته همراهان او بودند کشتم. در ما قلعه‌ای هست به نام سیکایاوش. آنجا من او را کشتم. پادشاهی را از او گرفتم. به فضل اهورامزدا شاه شدم. اهورامزدا شاهی را به من اهدا کرد. سلطنتی را که دودمان ما بیرونش کرده بود برقرار کردم. آن را به جایی که پیش از آن بود باز نهادم. بعد اینطور کردم. معابدی را که گئومات مغ خراب کرده بود برای مردم مرمت کردم. بازار و حشم و مساکنی را که گئومات از طوائف گرفته بود به آنها رد کردم. مردم پارس و ماد و سایر ممالک را به حال پیش برگرداندم، بدین نحو که آنچه را که از جایش به در رفته بود به حوالات پیش عدت دادم. به فضل اهورامزدا این کارها را کردم. آنقدر رنج بردم تا طایفه خود را به مقامی که پیش از آن داشت رساندم. قسمت‌های تاریخی ما رو از دست ندید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. خیلی ممنون که هستین. تا دیدار دیگر، بدرود.